سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه و این رو بدونید قدرت ما از برنده شدن ما نمیاد. در واقع این چالش ها هستن که باعث ایجاد قدرت در ما میشن که بدونیم در مواجهه با مشکلات و سختی ها چطور باید برخورد بکنیم و چه کاری رو انجام بدیم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. ای غایب از نظر به خدا می سپارمت، جانم بسوختی و به دل دوست دارمت. تا دامن کفن نکشم زیر پای خاک، باور مکن که دست ز دامن بدارمت. محراب ابرویت بنما تا سحرگهی، دست دعا برآرم و در گردن آرمت. گر بایدم شدن سوی هاروت بابلی، 100 گونه جادویی بکنم تا بیارمت. خواهم که پیش میرمت ای بی وفا طبیب، بیمار باز پرس که در انتظارمت. 100 جوی آب بستم از دیده بر کنار، بر بوی تخم مهر که در دل بکارمت. خونم بریخت و از غم عشقم خلاص داد، منت پذیر غمزه خنجر گذارمت. می گریم و مرادم از این سیل اشکبار، تخم محبت است که در دل بکارمت. بارم ده از کرم سوی خود تا به سوز دل، در پای دم به دم گوهر از دیده بارمت. حافظ شراب و شاه و رندی نه وضع توست، فی الجمله می کنی و فرو می گذارمت. خب دوستان، باید بگم این غزل رو حافظ در غیاب شاه و به منظور نشون دادن ارادتش و در صورت امکان کسب اجازه و موافقت برای رفتن پیش شاه سروده. حافظ در ابتدای غزل به دوست داشتن شاه و جور یار اشاره میکنه و میگه هیچ وقت تا زمان مرگ دست از دامن معشوق بر نمیدارم و اون سعی میکنه که مهربانی رو در دل محبوبش به وجود بیاره. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه منتظر کسی هستید که عشق و علاقه زیادی بهش دارید و از غم دوریش در تب و تاب هستید. دست به دعا گرفتید برای سلامتیش و برای برگشتنش. برای رسیدن به معشوق نباید از هیچ تلاشی دریغ بکنید و هر چیزی که میتونید در توانتون هست باید برای رسیدن به اون شخص انجام بدید. از قهر معشوق دل‌آزرده و ناراحت نباشید که این قهرها هم برای عاشق شیرینه. و حافظ میگه سعی کنید انقدر به این شخص محبت بکنید که رسم مهر و وفاداری رو بهش یاد بدید، اما باید بدونید که اون هم انسانی هست که قدر مهر و محبت رو شاید ندونه و اگر به جایی رسیدید که میبینید تلاش شما به نتیجه نمیرسه و بیفایده هست، بهتره محبتتون و دوست داشتنتون رو خرج کسی بکنید که قدردان محبت‌های شما باشه. دوستان، حافظ میگه این اواخر از یک گرفتاری و از یک مهلکه نجات پیدا کردید که لطف خداوند در واقع شامل حال شما شده و به پاس این لطف خداوند بهتره یک کار خیری انجام بدید، دست نیازمندی رو بگیرید، یک خیراتی داشته باشید و این لطف خداوند رو به این نحو جبران بکنید. شما انسان با اراده‌ای هستید،
آرام هستید، سعی میکنید صبور باشید و در مورد نیتی که دارید، در مورد کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه خیلی درگیر افکار پریشان شدید، خیلی خودتون رو دارید آلوده و درگیر این نیت میکنید. پس بهتره در حال حاضر از این نیت صرف نظر بکنید، چون بیش از اندازه داره شما رو درگیر میکنه، به طوری که از روال عادی زندگی دارید خارج میشید. بهتره یک مقداری به اعصابتون و افکارتون مسلط باشید و این نیت رو برای زمان دیگری واگذار بکنید. در حال حاضر خیلی به صلاح شما نیست که بخواید این نیت رو پیش ببرید. حافظ میگه دوستان، شما فرد بسیار فداکار و مهربانی هستید. هر کاری از دستتون بر بیاد برای دیگران انجام میدید و از هیچ تلاشی دست نمیکشید، اما دیگران هم از شما توقع زیادی دارن که خیلی وقتها این توقعات غیر معقوله، اما با این حال شما سعی میکنید باز هم به اونها کمک کنید و کاری که از دستتون برمیاد رو انجام بدید. توصیه حافظ به شما اینه که خودتون رو تا این حد به زحمت نندازید و کمی هم به فکر خودتون و آینده‌تون باشید. دوستان، اگر نیت ازدواج و طلاق داشتید، باید بگم ازدواج در حال حاضر براتون اتفاق نمیفته، اما طلاق براتون عملی میشه. در مورد دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم در حال حاضر حال بیمارتون به همین منوال ادامه خواهد داشت و تغییر چندانی متاسفانه نخواهد داشت. حافظ میگه این روزها مورد انتقاد خیلی از افراد قرار گرفتید و این موضوع خیلی شما رو به فکر فرو برده، خیلی شما رو ناراحت کرده. اشکالی در این کار نبینید. گاهی وقتها لازمه عشق و دوستی این هست که شما رو راهنمایی بکنن، یک سری تذکرات رو به شما بدن، یک سری موارد رو به شما گوش زد بکنن. بدونید این انتقادها از طرف چه کسانی هست، فکر بکنید و اگر انتقادها درست و سازنده بود اصلا ناراحت نشید و سعی کنید از اونها استفاده بکنید برای پیشرفت خودتون. دوستان، حافظ میگه برادر شما یا کسی که مثل برادر هست برای شما در حالتی به سر میبره که به شما احتیاج داره. اینکه در کنارش باشید، بتونید توی این سختی و مشکلی که براش پیش اومده بهش کمک بکنید، اما غرورش هم بهش اجازه نمیده که بخواد این رو به زبون بیاره. شما باهاش صحبت کنید، به دیدارش برید و بهش بگید که از این اوضاع مطلع هستید. شاید حتی با یک صحبت کردن ساده بتونید یک سنگینی رو از روی دوشش بردارید. و این رو بدونید که افراد ضعیف از اینکه خودشون یا دیگران بهشون انتقاد کنن، نقص‌ها و ضعف‌هاشون رو بهشون گوش زد بکنن و آگاه بکنن اونها رو، احساس خوبی بهشون دست نمیده و ناراحت میشن. اما افراد قوی و افراد موفق میدونن که همه آدم‌ها نقاط قوت و نقاط ضعفی دارن و ناراحت نمیشن اگر کسی بخواد نارسایی‌ها یا نقص‌ها و ضعف‌های اونها رو بهشون گوشزد بکنن و تلاش میکنن که این موارد و این نقص‌ها و ضعف‌ها رو برطرف بکنن و تأثیر این انتقادها رو هم منکر نمیشن. در انتهای این غزل هم دوستان، حافظ میگه شما دلی روان و قلبی پاک دارید، اما متاسفانه خیلی از اطرافیان شما همچین تصوری برای شما ندارن. خیلی سختگیری نکنید در مورد حرفایی که زده میشه. بیشتر سعی کنید شنونده باشید، سکوت بکنید، در سکوت کارتون رو پیش ببرید و مطمئن باشید که نتیجه تلاش هاتون رو خواهید گرفت. و نکته‌ای که حافظ اینجا داره بهتون میگه اینه که تجربه بهترین درس هست. هرچند که حق و تدریسش، حق و زحمش گرون باشه،
اما میتونه بهترین درس رو به شما بده و یک جایی که فکرش رو نمی کنید همون تجارب هستن که به داد شما میرسن و راه رو برای شما باز و هموار میکنن. پس از تجربیاتتون درس بگیرید، اونها رو برای رسیدن به اهدافتون استفاده بکنید و مطمئن باشید که میتونید با استفاده از این تجربیات بهترین ها رو برای خودتون رقم بزنید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری، یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.